ویدیو شما درک میکنین که چی است دارایی یا اسید. ما هر قسمت در ظریف به شما توضیح میتیم، مشخص میسازیم و مثال های عمده اسید همچون یا دارایی را به شما مشخص میکنیم. خوش آمدین به یک ویدیوهای دیگه. خب اگر چنل ما جدید هستین میتونین چنل ما رو سابسکرایب کنین، کامنت بانین و به خاطر معلومات بیشتر در description یا توضیحات ما لینک واتساپ ما هست و همچنان گوگل درایو ما. خب امروز ما درباره اسید گپ میزنیم یا دارایی. چی از دارایی، چی میکنه، انواع مختلف دارایی را میخوانیم. ما دفینیشن یا تعریف دارایی را تقسیم میکنیم به کاتگوری های مختلفی که داریم. درست است؟ از جمله current جاری، non current یا fix دارایی ثابت، tangible قابل لمس، untangible غیر قابل لمس. خب asset یکی سه element اساسی accounting یا محاسبه می باشد همراه با liability و equity. Let's go. بریم شروع کنیم. Assets are probable future economic benefits obtained or controlled by a particular entity. خب چی؟ یعنی چی؟ میفهم بیشترتون شاید گیج شده باشین که این تعریف را که ما اینجا میبینیم یعنی چی؟ چی میگه؟ چیزای ما داریم. مثلا اولین بخشی تعریف از assets are probable economic future benefits، یعنی فایده های تخمینی آینده. خود probable یک چیز احتمالی است، تخمینی است و میخواد تعریف گنجانی داشته، یعنی uncertainty نشان میده، چیزی که گنگ باشه نشان میده. فرض مثال من 10,000 افغانی دارم به 10 نفر را قرض میدم. خب طبعا از این 10 نفر در وقتی که ما تعیین کردیم شاید پیسه ما دوباره نبیاره. اگه ما بگیم کل زیار ما دوباره به دست میارم، خوی از نگاه اکاونتینگ اصولی نشد. پس به می خاطر ما محاسبین یک اکاونت جور میکنیم به نام doubtful account، طلبات مشکوک که شاید او را ما بعد سوار ندانیم، او را در اکسپنس خود میگیریم. درست است؟ خب بخش دیگه تعریف به نام future economic benefits است که ما پیش خود میگیم چی هستی future economic benefit، یعنی فایده هایی که مستقیم یا غیر مستقیم از طریق همین دارایی به شرکت ما با ما دوباره واریز میشه. درست است؟ خب future economic benefit فرض میکنیم ما یک ماشینری میخریم، فرض میکنیم ما یک دارایی مثل کامپیوتر میگیریم، کامپیوتر ما تخمین میکنیم، استیمیت میکنیم که با 5 سال کار میده. خب همین این فقط یک فرضی ماست، تخمین ماست. درست است؟ ولی شاید این کامپیوتر با 5 سال کار نده، خراب شده، میده شده. پس بعض کارا را ما محاسبه یعنی probable economic future benefits که احتمالی سمی فایده ای که ما از دارایی استفاده میکنیم شاید نشه. پس ما فرضی را من نظر میگیریم، در حساب خود ثبتش میکنیم که 5 سال ما اینه میگیریم، 5 سال از این ما استهلاک میکشیم، در 5 سال عمر مفیدش است، بعد از 5 سال ای قابل استفاده و منش ولی actually شاید باشه پیش بره. خب این دیگه یک تعریف خیلی مهم است، یعنی کلمه obtained or controlled by entity، یعنی گرفته شده و کنترل میشده از سنتری. یکی از فرضیه های یا پرنسیپل های خوب اکاونتینگ یا محاسبه را مشخص میستانند. فرضیه substance of a form، یعنی ماهیت اقتصادی زی بر قانون زیا به مو legal form و ما اهمیت بیشتر داره. یعنی چی substance of a form؟ substance of a form قسمه که میخوایم یعنی اسناد قانونیش به ما مهمتر نباشه نسبت به ماهیت اقتصادیش. فرض مثال میخوام یک مثال را واضح بسازم. شما یک موتر اجاره میگیرین، درست است؟ موتر اجاره میگیرین که سوار پیسی زیرا پرداخت میکنین، قصه اول ماه دوم ماه سیم، ولی در حساب اکاونتنت شما، در حسابهای شما همین موتر من حیث داراییتان ثبت نکنین. ایه به شما ماهیت اقتصادیش مهم است، نظر به که اسناد قانونی را داشته باشه نداشته باشه. شاید شما امضا نکرده باشین که بله ما مالک شدیم، ولی از نگاه اقتصادی اینمی مربوط شما میشه. این چرا از سابستنس آف فارم استفاده میکنن؟ به خاطر که از فراد، از تخطی گپا دوری کنن. خب این سه مین
بخشای اسید بود که ما بعداً توضیحش دادم، واضح ساختمش. درست است؟ خب بخش بعدی ما بخش current asset، non current asset، tangible asset و intangible asset است. کیرام بعداً ما مشخص میسازم. current asset اسطای جاری است، اسطایی که از 1 سال یا 1 دوره مالی کمتر از او استفاده ما بکنیم، مثل پول نقد، ایره current میگیم ما. دیگهش که اصلا فیکس است، اسطایی که بیشتر از 1 سال مالی را ما استفاده میکنیم و زود به نقد تبدیل نمیشه. کمتر از 1 سال ما او را ما با وجود نفتی تبدیل کردن نمیتونیم، مثل موتر است، property plant and equipment است. دارایی بعدی ما که tangible asset است، دارایی های مشهود یا قابل لمس. این دارایی ها یعنی لمس میشه، ما فیزیکلی را دیده میتونیم، لمسش کرده میتونیم. میتونه که کاتگوری دارایی ثابت هم دی بیه، کاتگوری دارایی جاری هم دی بیه. فرض مثال چوکی، کامپیوتر، ساختمان، این دارایی هایی است که وجود فیزیکی داره و ما ایره لمس کرده میتونیم، قابل لمس است به ما. درست است؟ ایره دارایی های مشهود یا تنجبل میگن. بخش آخر یا بخش چهارمیش دارایی های نامشهود است یا intangible or non-tangible است که لمس نمیشن، وجود فیزیکی ندارن ولی یک دارایی است به ما. مثلا ما داریم گودویل، سرقلفی، که یک ساختمان است، یک رستوران فرض مثال دارین شما. درست است رستورانتان تمام دارایی‌هاش که ما فروشیم است، یعنی چوکی و میز یایشه شاید او 1 لک شه، ولی تو امیر 1.5 لک بالا یک کسی میفروشی. میگی بیادرم ما به این خاطر 50,000 به اضافه کردیم که 50,000 ایجا ما از خود تجربه دارم، ایجا ما یک تاریخ داشتیم، یعنی کلگی ایجا را میشناسه، هر کس اینجا سودا میگیره پس یک گودویل داره، یک ارزش معنوی داره به میجا. به خاطر که تو اگه این دکان از پیش ما بگیری، این رستوران بگیری، مردم پیش تو میایم، تو مشتری پیش داری، یعنی بدونی که تبلیغات کنی، مارکتینگ کنی، مشتری داری. همین حق گودویل ما هم بده. این گودویل است. مثلا حق اختراع است، یه چیز اختراع میکنی حقش پیش تو محفوظ است. مثلا کاپی رایت است، خود ما در یوتیوب یا در فیسبوک یگان اشتراک از دیگر نفر بگیریم، این کاپی رایت است، یعنی حق معنوی و شخص است، هیچ وجود فیزیکی نداره ولی حق معنویش است، تو باید تو رو نگیری. پس بود دارایی های نامشهود یا غیر قابل لمس. خب ما 4 کاتگوری اول در قدم نخست ما خواندیم که چی است اسید، تعریفش کردیم. اگه خلاص بسازیم درس امروز ما را تعریف اسید خواندیم و بعد از او به کاتگوریات تقسیم کردیم اسید که کاتگوری اول current بود، پس فیکس اسید بود یعنی دارایی های جاری، دارایی های ثابت یا بیشتر از 1 سال مورد استفاده قرار میگیرن، و کاتگوری سومش دارایی های مشهود یا قابل لمس، و کاتگوری آخر دارایی های غیر مشهود و غیر قابل لمس. اگر شما میخواین که همین قسم به شما ویدیوهای درسی فایننس یا اکاونتینگ ارائه کنم، پس ما را فراموش نکنین. تشویق شما باعث میشه که ما روحیه بگیریم و ویدیوهای خوب در به شما بکنیم. تشکر.